بچه من امیرحسین رضایی ام، کارشناسی کاردرمانی همون ارگوتراپی رو از دانشگاه شهید بهشتی فارغ التحصیل شدم. الان دارم کارشناسی ارشد روانشناسی شناختی گرایش توانبخشی شناختی میخونم. حالا اگه روانشناسی شناختی واسهتون آشنا نیست، جدیدترین و آخرین زی شاخه جدید روانشناسیه، میشه همون نوروساینس، شاید اسمش رو یه جورایی شنیده باشین، که ما میایم کامل مغز رو بررسی میکنیم و امروز هم قراره من از این نگاه نوروساینسی به استرس نگاه بکنیم. شاید واقعا هیچکی تا حالا با این ادبیات بهتون در مورد استرس علت‌هاش و راهکاراش رو نگفته باشه و قرار هستش که شاید چیزای جدیدی بشنوین از من. شاید دوست داشته باشین که چیزایی که میگم رو روی کاغذی بنویسین، اگه دوست دارین کاغذ و قلم رو داشته باشین. چرا مغزمون سر جلسه آزمون قفل میکنه؟ چند تا سوال میخوام بپرسم. چرا قبل آزمون استرس میگیریم نمیتونیم درس بخونیم؟ چرا تمرکز نداریم؟ تمرکزی که استرس نمیذاره داشته باشیم. چرا با استرس نمیتونیم قبل آزمون درس‌ها رو حفظ بکنیم و یاد بگیریم؟ چرا سر جلسه به خاطر استرس اون چیزایی که خوندیم و یادمون نمیاد؟ و اصلا استرس چیه؟ کسی بلد تعریف کنه اصلا استرس یعنی چی؟ عدم تسلط، بلای جون آدما، اضطراب ناشی از ترس، نگرانی، دیگه چی؟ یه راهنمایی بکنم بچه‌ها. استرس یه حالت مغزیه که تو اون حالت مغزی فیزیولوژی مغز و بدنمون در یک شرایطی قرار میگیره که مغزمون یا بدنمون چجوریه. مثلا کورتیزول رفته بالا، آفرین، مثلا ما نگران میشیم، میترسیم. ما نمیتونیم استرس رو خیلی لمسش کنیم. مثلا مداد نیست من بگم چیزی که باش مینویسی. یه مجموعی از اتفاقات پشت سر هم توی مغز من ایجاد میشه، به خاطر اون وارد یک حالتی میشه و تحت تاثیر اون حالت من ضربان قلبم ممکنه بره بالا، عرق ممکنه بکنم، نتونم درست فکر بکنم. اینا یه سری چیزاست که من بر اساس اونا میتونم بفهمم دیگه. پس انگار همه چی تو مغزه، همه چیز تقریبا از اینجا شروع میشه بچه‌ها. اینجا چیه؟ اینجایی که علامت دیدیم آمیگداله. وقتی من استرس دارم اتفاقی که میفته اینه که آمیگدال در مغز من فعال میشه. اسما رو ول کنید بچه‌ها، فقط ببینید یه جایی هست که توی ترس و واکنش‌های اتوماتیک و چیزای ناخودآگاه، مثلا ریاکشن‌های ناخودآگاه مثل فرار از ترس و جیغ زدن و اینا توش هست و توی اضطراب هم، توی استرس هم فعال میشه این بخش مغز که یه جورایی آژیر مغز دیگه. آقا خطر هست. این میشه کجا؟ آمیگدال. یه جایی داریم به نام هیپوکامپ. چیه؟ اینجا جاییه که ثبت حافظه و به یاد آوردن اتفاق میفته. یعنی وقتی من میخوام این چیز رو بخونم، یاد بگیرم، حفظش کنم، یا قبلا یاد گرفتم تازه میخوام به یاد بیارم، اون جایی که فعال میشه آمیگداله. اینجا داره تلاش میکنه تو من یادم بیاد اون مطلبو. قسمت بعدی چیه؟ پیشانیه. پیشانی کارش چیه؟ اونجاست که محل تصمیم گیریه، محل تعقله، محل حل مسئلهش. اینجوریه که مثلا تو سوالو میبینی، این پیشانی میفهم مثلا سوال چی میخواد ازت، بعد از هیپوکامپ مثلا فرمولا رو، اطلاعاتی که حفظ کردی و میاره جلو، بعد حلش میکنه، گزینه درست تو میفهمی. پس حالا خیلی بخوایم ساده مغز در نظر بگیریم، یه همچین چیزی داره اتفاق میفته تو مغز ما. حالا مغز شبکه‌ایه، یعنی قسمت‌های مختلف مغز با هم دیگه در ارتباطن و هر کدوم رو هم دیگه اثر میذارن. مثلا ما فهمیدیم دیگه، مثلا هیپوکامپ و پیشانی با هم در ارتباطن، به هم دیگه اطلاعات میدن، یکی اون یکی رو فعال میکنه. حالا آمیگدال کارش چیه؟ کارش چی بود؟ کسی میدونه؟ مرکز واکنش‌های ناگهانی و استرس. پس وقتی ما استرس داریم این موقع فعال میشه. باریکلا. وقتی فعال میشه آمیگدال مسیرهای عصبی داره که فعال شدن این باعث میشه هیپوکامپ و پیشانی غیر فعال تر بشه، ضعیفتر کار کنه. پس یعنی چی؟ یعنی من چه کارهایی نمیتونم انجام بدم وقتی که آمیگدال فعال میشه به خاطر استرس و هیپوکامپ و پیشانی کمتر میشه؟ وظیفه هیپوکامپ و پیشانی چی بود؟ من چیزا یادم نمیاد به خاطر اینکه هیپوکامپ فعال نمیشه و من نمیتونم حل مسئله کنم. انگار وسط آتش سوزی، خب یکی سوال مسئله مثلا حل مثلثات بذاره بگه مثلا بیا حلش کن، کی میتونه؟ اصلا نمیتونیم ما، به خاطر اینکه اون شبکه اجازه این کارو نمیده. حالا در ادامه میریم یکم عمیق‌تر میشیم. ما اومدن مغز بررسی کردن، خب بچه دیدن که ما 2 تا شبکه بزرگ عصبی داریم. یعنی انگار این ستایی که گفتم یه بخشی از 2 تا شبکه بزرگترن. یه شبکه که مجموعه از ارتباطات و سیمکشی ها بین قسمت های مختلف مغز ما میگیم شبکه. یعنی یکی فعال میشه کل این شبکه فعال میشن، یا مثلا تو اون یکی فعال بشه اون یکی فعال میشه، این یکی رو غیر فعال میکنه. اون شبکه‌ای که آمیگدال توشه رو بهش میگن دیفالت مود نتورک. این بنفشایی که اینجا میبینید که اصلا مهم نیست. توی شبکه گفتیم آقا یکی فعال بشه بقیه قسمت‌ها هم فعال میکنه.
مثلا تو این دیفالت مود نتورک که مربوط به استرابه، یه بخش داره برای ضربان قلبه، وقتی ضربان قلب بالا میره، وقتی این شبکه فعال میشه ضربان قلب بالا میره. یه بخشی احساس ترس ایجاد میکنه، یه بخشی افکاری رو به یادمون میاره، یه بخشی میاد نتیجه گیری های احساسی میکنه که وای بدبخت شدم. یعنی اون باطلاقی که من دارم حس میکنم توش گیر کردم در حقیقت حاصل از فعال شدن تیکه تیکه های جدا از این شبکه با هم در ارتباط دیفالت مود نتورک یا حالت پیش‌فرضه که اینا با هم در ارتباطن. نشخوار فکری جزء همین شبکه است، فقط من استرس میگیرم نشخوار فکریم زیاد میشه. و جالبتر میدونی بچا چیه؟ اینی که من وقتی هیچ کاری نمیکنم این شبکه باز فعاله، یعنی هم واسه استرس فعال میشه و وقتی هیچ کاری نمیکنم، یعنی هیچ کار عملی انجام نمیدم، یعنی وقتی نشستم مثلا دارم تو دیوار نگاه میکنم تو دیوار و بعد فکر میکنم تو خودمم، این شبکه فعال میشه. یعنی در حالتی که دارم به آینده فکر میکنم، به گذشته فکر میکنم. یه نتیجه گیری میشه از این کرد، اینکه این شبکه هم کارش استرسه هم کارش هیچ کاری نکردن. اون چیه اون نتیجه؟ هیچ کاری نکردن باعث چی میشه بچه‌ها؟ نشخوار فکری و استرس. یعنی من اگه هیچ کاری نکنم خود این ناخودآگاه افکار اضطرابی و نشخوار فکری رو داره افزایش میده. حالا اون یکی شبکه جالبه. اون یکی شبکه‌ای هستش که بهش میگیم شبکه توجه متمرکز که پیشانی و هیپوکامپ و اینا تو اینجا بودن. خب مال وقتی که من دارم خیلی زیاد دقت میکنم یه چیزی رو حل کنم، یه چیزی رو بفهمم، یاد بگیرم، یا بیشتر بخوایم بگیم دارم به دنیای بیرونی دقت میکنم. اون یکی دنیای درونی بود، افکار من بود، نشخوار فکری بود، آینده گذشته فکر میکردم بهش. این دارم به بیرون دقت میکنم، مثلا فیلم دیدن، با گوشی کار کردن، بازی کردن، اینا هم واسه این بخشه. من دارم با توجه و با تمرکز به بیرون دارم یه چیز رو یاد میگیرم. بچه دیدی مثلا وسط فیلم دیدن مثلا یهو حواست پرت میشه، اصلا انگار نه انگار، مثلا یهو کل خط داستانی فیلمو کلا از یادت میره. اینجا چی میشه؟ تو از این شبکه توجه فعال میپری رو شبکه دیفالت مود نتورک یا اون شبکه‌ای که درونی بود، من در درون خودم بودم. خب میتونیم یه جورایی ما نتیجه بگیریم که انگار این دوتا شبکه تقریبا در تضاد همن، یکی فعال بشه اون یکی رو غیر فعال میکنه. یعنی نمودارش اینجوریه، وقتی من استرسم زیاده یا اون حالت شبکه دیفالت مود نتورک هم فعال تره، من عملکردم پایینه، عملکرد بیرونیم پایینه، نمیتونم توجه بکنم. ولی وقتی توجهم بالاست ناخودآگاه استرسم هم باید کم بشه، یا اگه کم نشه نمیتونم توجه بالایی رو داشته باشم. یه جورایی شبیه دوتا کفه ترازوه که ما میخوایم کدوم یکی فعال بشه. الان میخوایم شبکه دیفالت مود نتورک فعال بشه، افکار غرق در خود رو میخوایم فعال بکنیم، یا مغز توجه کننده، توجه بیرون، ما میخوایم اینو فعال کنیم. کلا قراره من تو این جلسه به شما بگم چه جوری شبکه توجه متمرکز رو فعالتر کنیم، اون یکی رو غیر فعالترش کنیم. البته بچه‌ها یه نکته جالبتر اینه که شبکه در یعنی نمودار اصلی اینجوریه. برانگیختگی چیه بچه؟ میشه این که مغز من چقدر فعاله، همون حالت دیفالت مود نتورکش، اینکه چقدر مغز من داغه، گرمه، تنده. وقتی مثلا آتیش مغز من خیلی تنده، مغز من دیگه زیادی داره اون فعالیتشو انجام میده، پنیک اتک میشم. برانگیختگیش زیاده، فعال شدنش زیاده، میشه پنیک اتک. به خاطر این با موضوع من عمل کردم ضعیف میشه. حالا از اون ور وقتی اصلا مغز من فعال نباشه انگار چیه؟ من خوابالودم، تو کمام، خوابیدم، بی‌حوصله‌ام، بی‌انگیزه‌ام. پس انگار این شبکه من وقتی در یک حدی فعال بشه خوبه، از اون حد کمتر فعال بشه یا بیشتر فعال بشه بده. یعنی مغز یخ باشه، خوابالود و کماست، آتیشش خیلی زیاد باشه، استرس زیاده. و به خاطر همینه که ما میگیم استرس من خیلی خیلی کم باشه من خیلی بیخیال میشم، مثلا اصلا انگیزه ندارم، یعنی اصلا قبل آزمون طرف اصلا نمیخونه، اصلا نگرانی نداره هیچی، وسط آزمون حوصله‌اش سر میره، مثلا میخوابه یا زودتر اصلا پا میشه میره. پسرا دیدین اکثرا اینجوریان، انگار نه انگار مثلا به یه ورشه امتحان. ولی دخترها خیلی بیشتر استرس میگیرن، اوورثینک میکنن، سری کلافه میشن که دوتاش هم بده. ما میخوام بچا سطح استرست یا سطح برانگیختگی مغزتون رو در حقیقت
یه کاری کنیم نه زیاد باشه نه کم باشه، بیاد رو اون حالت بهینه، اون تعادل رو داشته باشیم که تو اونجا شبکه توجه میتونه بیشترین مقدار فعالیتش رو داشته باشه. یعنی اگه استرس، یعنی الان شما خیلی استرس زیادی دارین دیگه، ما میخوایم کارا بکنیم این استرس کم بشه. اگه آدم بیخیالی بودی شاید دقیقاً حرفایی که میزدم و روشایی که میدادم برعکسش بود. مثلا دیدیم مثلا تو پیجای انگیزشی پسرانه چجوریه، با طرف دعوا داره، موزیکا هیجانی، رپ سنگینه، نمیدونم پاشو برا زندگیت خراب میشه و تا کی میخوای هیچ کاری نکنی و مثلا خاک تو سرت، مثلا اینجوریه. ولی پیجای انگیزشی دخترانه چی می‌بینی؟ می‌بینی خیلی ناناز، آرامش بخشه، ژورنال بکنونم از گل و گیاه عکس گذاشته و آهنگای بی کلام و آرامش بخشو. پس انگار من اون خوراک ذهنیم باید متناسب با اون حالت مغزی من باشه که منو برسونه به اون تعادله. هر شخصی یه خوراک ذهنی و انگیزشی متفاوت لازم داره. حالا این کاری که مثلا ما با بچه‌ها تو جلسات انجام میدیم که من ارزیابی می‌کنیم، می‌فهمیم مشکل چیه، بعد دقیقاً درمان همون مشکل خودشو میدیم که مغزشو بیاریم تو اون حالت بهینه. حالا ولی بریم روی موضوع که چرا مغز من قفل میکنه و نمیتونم درس بخونم، نمیتونم سوال حل کنم. مثلا من میتونم استرسم زیاد باشه میتونم آب بخورم، میتونم اینستاگرام بچرخم، میتونم فیلم ببینم، میتونم موزیک گوش بدم. مگه ما نمیگیم مغزمون قفل میکنه؟ مگه نمیگیم شبکه توجه کننده به بیرون از بین میره، ضعیف‌تر میشه؟ چرا این شبکه‌ای که به بیرون توجه میکرد فقط تو درس خوندن به مشکل میخوره؟ چرا من میتونم فیلم ببینم ولی نمیتونم اون کارو انجام بدم؟ گوشی چک کردن و اینا هم گفتیم توجه به بیرونه دیگه. موافقین یه بازی بکنیم تا متوجه بشیم داستان چیه؟ خب بچه‌ها ببینیم، من 30 تا عدد میخوام بذارم جلوتون، اینا رو باید همتون حفظ بشین. همه سعی کنین این 30 تا عدد رو حفظ کنین. نهایت تلاشتون رو میخوام بکنین ها. 1 آماده، 2 3. این 30 تا عدد رو حفظ کنین. ازتون میپرسم ها، جایی هم یادداشت نکنین. سخته؟ راحته؟ راحته. 30 تا عدده که چرا راحته؟ عجیب نیست راحته؟ خب اگه این 30 تا عدد راحت حفظ کردنش، من اینو نصفش میکنم. خب به نظر من عجیبه که شما این 30 تا عدد رو کامل حفظین. خب بیا این 15 تا عدد رو حفظ کنین، نصفشه. بیا اینو حفظ کنین. این چه جوری حفظ کردنش؟ سخته یا نه؟ این که کمتره که. چی شد سخت شد؟ چرا سخته؟ ترتیب نداره، الگو نداره. الگو چیه؟ این الگو از کجا اومده؟ اگه به جای شماره تلفنتونم میذاشتم شما میتونستین کامل حفظ بشین. چرا؟ چون براتون آشنا بود، چون تو حافظه بلند مدتتون ثبت شده بود. ولی اینجا تو حافظه بلند مدت شما چی؟ ثبت نشده. این یه چیز رندومیه. تو توی این باید از حافظه کوتاه مدتت استفاده بکنی. و حافظه بلند مدت بچه‌ها ظرفیتش تقریبا نامحدوده، ولی حافظه کوتاه مدت ظرفیتش خیلی کمه. من نمیتونم اون 15 تا رو تو حافظه کوتاه مدتم نگه دارم. تو باید بهم وقت بدی خب آقای رضایی که این 15 تا رو من خورده 3 تا 4 تا بیارم تو حافظه کوتاه مدت، حفظش کنم، بندازم تو حافظه بلند مدت، دوباره یه ستای دیگه تیکه اینو بدم به حافظه بلند مدتم و بعدش میتونم بهت جواب بدم. آره 15 تا رو میتونم بهت بگم. ولی داستان چیه؟ این حافظه محدود ظرفیتش. حافظه کوتاه مدت بچه چیه؟ همون کلمه هایی که همین الان توی ذهن شما هست و داره یادتون میاد، باهاش دارین فکر میکنین، صحبت میکنین، حساب کتاب میکنین. این که من دارم بر اساس این حرفایی که الان من دارم میزنم، این از حافظه کوتاه مدتم میاد. خب یعنی این از اونجا، اون یه میزی شما در نظر بگیرید تو مغزت، یه چراغی روش روشنه، اون اطلاعاتی که توی اون مغز شما فعاله میشه اون حافظه کوتاه مدتتون. و من چیکار میکنم؟ میام از حافظه بلند مدتم چیز میذارم، از اون قفسه ها یکی برمی‌دارم میذارم تو روی این میزه، بازش میکنم، باهاش کار میکنم. اگه سوال قراره حل کنم، اگه قراره تغییرش بدم، درست‌تر حفظش کنم، حفظش میکنم، میذارم دوباره تو قفسه خودش، باهاش ور میرم. این میزه ولی میزه کوچیکیه، ظرفیتش محدوده. وقتی زیادی پرش کنم بعضی چیزا از این ور میارم رو میز، از اون ور میریزه. لپتاپ دومو بیاریم روی میز، مثلا اون کیفه میفته، اون کیفه رو بیاری مثلا اون ساندویچه میفته. ظرفیتش محدوده. من یه سری چیزا میاد تو ذهنم، حفظش میکنم، از اون ور یه سری چیزا داره از ذهنم میپره، مگر اینکه بیارم رو حافظه بلند مدتم. و قضیه اینه که وقتی من استرس دارم، یه بخش خیلی گنده ای از این میز مشغول افکار استرسی و نشخوار فکریه. برای همین حل کردن اون سواله
که خب نیازمنده. میز بزرگی رو من نمیتونم انجام بدم، بی‌دقتی میکنم، سرعتم پایینه. ولی آب خوردن و فیلم دیدن و موزیک گوش دادن چی؟ غذای کمی میخواد، میزه رو خیلی اشغال نمیکنه. پس به نظر میسه مشکل من ظرفیت محدود حافظه بلند مدت، کوتاه مدته خیلی کمه. خب پس بیایم اینو افزایش بدیم دیگه، موافقین؟ تو این نمیشه افزایشش داد. ظرفیتش تقریبا در بهتر میانگین 5 الی 9 تا آیتم شما میتونی حفظ بکنی. و مشکل اصلی ما تو استرس این نیستش که من حافظه کوتاه مدتم ظرفیتش کمه، زیاد پر شده، اوورلود شده حافظه کوتاه مدت، به خاطر همین که من استرس دارم، اون شبکه دیفالت مود نتورک فعال، نشخوار فکری دارم، ذهنم مشغوله و با یک میز شلوغ نمیتونم من اون کار انجام بدم. من فهمیدم که استرس چجوری کار میکنه و الان میخوام لود حافظه کوتاه مدتمو کم بکنم، نشخوار فکری رو کم بکنم. چجوری باید این کار بکنم؟ باید تمرکز داشته باشم رو کاهش استرسم، استرس رو کاهش بدم، میز ذهنم خلوت‌تر میشه و درست میشه. یه سوال برمیگردیم، میرسیم به یه سوال که چرا اصلا سیستم استرسی من فعالتره، من نوعی فعالتره، مال یکی دیگه کمتر فعاله. چی میشه؟ میایم به این به این طیفه میرسیم. عوامل مولد استرسن. چرا من استرس میگیرم؟ نفر یه دونه دلیل استرس بنویسین، میتونین از اینم تقلب کنین. مشکل فوق کلیه، فکر زیاد و نرسیدن، خب ترس از شکست، اینا بچه همه چیزهایی هستن که باعث استرسمون میشن. اولیش چیه؟ اولیش معناه. بریم معنا و تفسیر دنیا ببینیم چی میگه. میگه من یه سری برداشت ها، یه سری الگوهای ذهنی دارم. من فکر میکنم دنیا اینجوری کار میکنه، چی درسته چی غلطه، چی ارزش داره چی بی ارزشه. در مورد خودم چجوری فکر میکنم، در مورد پدر مادرم چجوری فکر میکنم، به طور کلی افکار و ذهنیت و ترسا و ارزش‌ها و باورها و اعتقادات و دیگه جونم بگه مایندست‌ها و باورهام و ایناست. اینا هم میتونه خودآگاه باشه که من بدونم این باور رو دارم، میتونه ناخودآگاه هم باشه. خودآگاه آقا مثلا این که قبولی تو دانشگاه برام مهمه، این خودآگاهه و چون مهمه طبیعتاً واسم استرس ایجاد میکنه دیگه. ناخودآگاه مثلا این که انگیزه من از تلاش کردن بیشتر به خاطر ترس از طرد شدن و دوست نداشته شدنه مثلا، تا رسیدن به اون دستاورده و من اینو نمیدونم، فکر میکنم به خاطر اینکه اون دانشگاه دوست دارم درس میکنم، در حالی که در ناخودآگاه هم بیشتر ترس از طرد شدن است، به خاطر مثلا اینکه پدر مادرم منو مثلا دوست داشته باشن مثلا. خب حالا دلایل خیلی زیادی میتونه وجود داشته باشه، یه مثال شدم. یا حتی ممکنه برعکس باشه، یعنی من بخش خودآگاه هم میگه آقا من پزشکی میخوام، فلان چیز میخوام، بخش ناخودآگاه هم چی میگه من اگه ناخودآگاه ها نمیدونم مثلا این هست، ولی توش یه الگویی توی رفتارم، توی گفتارم، توی حرفام و تو کارام وجود داره، اینجوریه که اگه موفق بشم انتظاراتم زیاد میشه پس نشم، اگه موفق بشم باید مستقل بشم، مستقل شدن ترسناکه پس موفق نشم، اگه شکست بخورم شاید هنوز بعضی ازم حمایت بکنم، مثلا یه شخصی هستش که مثلا هر موقع من شکست میخورم بهم کمک میکنه و فلان، اینجوری حمایت میگیرم ازش. اینجوری که با اینکه خودآگاه داره مثلا تلاش میکنه که موفق بشه و میخواد، ولی ناخودآگاه داره از شکست لذت میبره. این عامل خیلی مهمیه ها بچا. 2 نفر سر جلسه کنکور نشستن، یکی داره میگه این فقط یه آزمونیه، داره آزمونا رو میده، یکی میگه اگه خراب کنم ارزشم از بین میره و بی ارزش میشم و دیگه دنیا به آخر میرسه. مغز واقعیت خامو نمیبینه که من الان نشستم دارم سوال حل میکنم و به اون سوال فکر بکنه که یک جسم فیزیکی که اینجا وجود داره چه اتفاقی میفته واسش با سرعت فلان، داره به این فکر میکنه که داره تفسیر میکنه، داره میگه این اتفاق واسه من، این سوال فیزیکی واسه من چه معنی داره، نه اینکه خود سوال چیه. به خاطر همین که من دارم دنبال معنای اون هستم و ارتباط خودم با اون موقعیت وجود داره، این واسه من ممکنه باعث مشکل بشه. چند تا مدل تفسیر معنا وجود داره. یکیش باورهای هویتیه، من خودم و ارزش خودم و هویت خودم رو چجوری میبینم. مثلا من فقط وقتی ارزشمندم که موفق بشم، این یه باور استرس‌زای کاملا اشتباه سمیه. اگه اشتباه کنم شکست خوردم، محکوم به فنا، اینم بازی افکار اشتباهه. اگه کامل نباشم دوست داشتنی نیستم، اینم بازی یکی از چیزایی که موجود. این مدل طرز فکرها و مایندست ها تبدیلش میکنه به یک عامل خطر برای بقای من، برای زنده موندن من. اون قسمتی که مرکز ترس بود، آمیگدال، فعال میشه و استرس من زیاد میشه. یعنی من نتیجه ی آزمون رو خیلی دیگه شخصیش میکنم،
خب خیلی دیگه شخصیش میکنم. میریم موضوع بعدی. اینا بچه من دارم دلایل رو میگم، درمان‌ها رو هم آخرش میگم. یه سری باورها من نسبت به دنیا دارم. دنیا جای ناامنیه، چه می‌دونم همه دارن قضاوت میکنن همدیگه رو، اشتباهات در دنیا باعث مجازات میشه، کسی فقط ارزشمنده که موفق بشه، آدمی که مثلا پزشکی درس نخونه بی ارزشه. اینا مصر افکار در مورد دنیاست. باورهای ارتباطی، مثلا ارتباط من با آدمای نزدیکم چجوریه؟ اگه موفق نباشم طرد میشم. اگه مثلا محبتی که به من میشه وابسته به عملکرد منه. اگه خوب درس نخونم کسی منو دوست نداره. این باعث میشه که کنکور فقط آزمون نباشه بچه‌ها، تبدیل میشه به یک تهدید عشق، تهدید تعلق، یه قمار میشه این آزمونه بین احترام و زنده بودن و دوست داشتن و تحقیر شدن و مرگ. و این میتونه از اون سبک دلبستگی که دارین، تجربه‌ای که تو کودکی داشتین اتفاق بیفته. مثلا اگه یک کودک ممکنه یاد بگیره که مثلا اشتباه خیلی خطرناکه به خاطر اینکه مامان باباش خیلی زیاد اوور ریاکت کردن به اشتباهش، یا مثلا عشق شرطیه، مثلا هر موقع نقاشی خوشگلی کشیده مثلا قربون صدقش رفتن مثلا، یا مثلا باید کامل باشی، احساس محبت پایدار رو دریافت نکرده، یه چیزای این مدلی. اینم با سیستم تهدید رو فعال‌تر میکنه. موضوع بعدی بحث فرهنگ و باورهای اجتماعی. بعضی فرهنگ‌ها واقعا این فکر اشتباه و سمی رو دارن که ارزش انسان‌ها به عملکرد و نتیجهشونه. مثلا تو ایران، توی کره، توی ژاپن، توی چین اکثرا اینجوریه. در نتیجه شکست تحصیلی یه تلاش نمیشه، میشه شرم، میشه بی‌ارزشی، میشه طرد شدن اجتماعی و این باز یه تهدیدیه که بقا رو داره نشونه گیری میکنه. موضوع بعدی حافظه است. حافظه، مغز من فقط الان رو نمیبینه که میاد تجربه هایی که قبلا داشتم، چیزایی که تو حافظه ثبت شده، میاد اونا رو از اون استفاده میکنه، مدام اتفاقات بعدی رو پیش بینی میکنه. اگه قبلا زیاد تحقیر شدی، مثلا شکست شدیدی داشتی، تحت فشار بودی، یا با مثلا یه اشتباهی تنبیه شدی یا نتیجه منفی زیادی از اون دیدی، مغز میاد الگو میسازه نشونه های اون چیزای تهدیدآمیز رو. وقتی که میبینه اون الگو رو که پیدا میکنه، نتیجه میگیره این موقعیتی که توش هستم خطرناکه. مثلا من یه بار دو بار سر جلسه آزمون اول ابتدایی که بودم سوالا رو اشتباه حل کردم، بعد مثلا با نمره کم اومدم خونه، مامانم گفته که چقدر مثلا بعد مگه اینا رو تو بهت یاد ندادیم، تو اینا که حفظ بودی بلد بودی مثلا فلان. این ریاکشن اینجوری که پس من سری بعدی رفتم آزمون بدم، حواسم باشه که اشتباه نکنم. این الگوه رو من دارم میبینم، از بچگی تو حافظم بوده و دوباره هی اون حافظه یک الگویی در ذهن من ساخته، اون تجربه که وقتی من تو موقعیت آزمون قرار میگیرم، به خاطر اون اتفاقاتی که ممکنه به خاطر معنا و اینجور داستانا باشه، اون موقعیت رو خطرناک در نظر میگیرم، ولی در حقیقت اصلا اهمیتی اونقدر شاید نداشته باشه. یه عدد، یه نمره است توی یه کارنامه‌ای که 10 سال دیگه هیچکی بهش اهمیتی نمیده، ولی من اون موقعیت رو خیلی خطرناکتر از اون چیزی که هست می‌بینم. پس بچه‌ها، استرس لزوما یه واکنش نیست، یه خاطره، یه تجربه هم میتونه باشه. به خاطر همین مغز قبل از اینکه اتفاق بیفته و تهدیدی وجود داشته باشه، من وسط آزمونم، هنوز که نمرم صفر نشده، ولی داره تهدید رو پیش بینی میکنه، میخواد براش آماده باشه، داره مثلا مغز رو فعالتر میکنه که برسه به اون جای بهینه. تو نموداره یادتونه، ولی دقیقاً داره برعکسش اتفاق میفته. چرا؟ چون داره زیادی آژیر میزنه مغز و قراره که واسش آماده بشیم ولی اصلا آماده نمیشیم. بحث بعدی سیستم توجهه، اینکه چیا تو محیط هست و از اون مهمتر من دارم به چیا توجه میکنم. اگه شیر و پلنگ جلوم باشه چجوریه؟ محیط چجوریه؟ سر جلسه کنکورم دارم به چی فکر میکنم، به چی نگاه میکنم تو اون موقعیت. دانش آموز بغلی مثلا از استرس قش کرد، مثلا من دارم به اون نگاه میکنم یا دارم نگاه نمیکنم، چیکار میکنم؟ افراد مضطرب بچا سیستم توجهشون خیلی بیشتر به سمت تهدید هاست. یعنی چی؟ یعنی تهدیدها رو سریع میبینه، سریع پیدا میکنه، نشونه های تهدید رو بیشتر رو خطر قفل میکنه، کمتر نشونه های امنیت رو میبینه. دو نفر وارد یه جلسه میشن، یکی داره فقط سوالا رو حل میکنه، اون یکی صدای نفس بقیه رو داره میشنوه، اخم مراقب رو نگاه میکنه، به زمان هی دقت میکنه، اشتباهات خودش رو هی تو سوالای قبلی هی میزنه تو سر خودش، اینکه دانش آموز بغل دستی داره تون تون مینویسه اینا رو اسکن میکنه. مغزش خیلی بیشتر به اون توجه میکنه. ولی یه آدمی که استرسی نیست کمتر بیشتر درگیر اون سوال است، داره سوالا رو حل میکنه تو ذهن خودش، تو سیستم توجه خودش. بدن و سیگنال های درونی، اینکه بدن من چه جوریه، عرق کردم، سردمه،
روی جای باثبات نشستم یا مثلا تعادلم ممکنه به هم بخوره، مثلا پاهام آویزونه، ریتم تنفسم چجوریه، ضربان قلبم چجوریه. مغز فقط بچا در ارتباط با محیط نیست، در ارتباط با بدن خودش هم هست و ازش تاثیر میگیره. مثلا اگه ضربان قلب بالا باشه، نفسمون تون و کوتاه باشه، عضلاتمون صفر باشه، چون این قسمت‌ها جزئی فعال شدن این قسمت‌ها توی مغز جزئی از اون شبکه استرس زائه، وقتی اون قسمت فعال میشه هم استرسمون زیاد میشه. یعنی مثلا چون هر وقت خطری بوده، بدنم صفر بوده، ضربان قلبم بالا بوده، نفسم تون بوده، پس الان که شرایط بدنی من تو اون حالته، پس احساس میکنم خطری هست. یعنی رابطه دو طرفه، استرس، فعال شدن بدن به یه حالت خاصی، فعال شدن بدن به اون حالت هم دوباره باعث استرس بیشتر میشه. به خاطر همین ارتباطی که مثلا ما میگیم این ارتباط بدن و مغزه، مثلا ما میگیم خوابیده درس نخون، چون بدن فکر میکنه موقع خوابه. قسمت بعدی که قسمت پنجم، فیزیولوژی و انرژی مغزمونه. آقا مغز من در اون لحظه ممکنه متفاوت باشه، خستم، گرسنه‌ام، کم خوابم و اینا باعث میشه که مغزمون اون قسمت تهدیدش بیشتر فعال بشه. حالا چرا؟ چون بچه قشر پیش پیشانی، اون قسمتی که فکر میکرد حل مسئله میکرد، تو این حالت استرس ضعیف‌تر میشه. وقتی که یا مثلا وقتی گرسنمه، وقتی خوابم میاد و خستمه، اینا کمتر فعال میشه قسمت پیش پیشانی. چرا؟ چون فکر کردن، تصمیم گرفتن یه چیز انرژی بره، ولی اتوماتیک رفتار کردن کمتر انرژی میخواد. پس وقتی انرژی کمه، خستم، خوابم میاد، گشنمه، مغز میگه آقا اون چیزی که انرژی زیاد میاره رو مصرف میکنه، بهش کمتر انرژی بده، خونرسانی کمتر میشه. اون قسمتایی که واکنشی، زیاد حیاتی، اتوماتیک تر، کم انرژی بره، اونا رو مثلا فعال‌تر میکنه. مثلا ضربان خون، اینکه تنظیم باشه، سیستم ایمنی فعال باشه، چون واکنش‌های بقای من، اینکه از یه چیزی بترسم اگه داره میفته تو سرم، خب اینا خیلی مهمتر از اینه که من الان این معادله دیفرانسیل رو این چیزا رو حفظ بکنم. اگه انرژیم کمتره، واسه مغز من که بیشتر دنبال بقا و زنده موندنه. مثلا کم خوابی اینا رو اثر میذاره، قند خونم پایین باشه، خستگی شناختی، یعنی تایم طولانی فکر زیادی انجام بدم، مصرف زیاد کافئین، اگه بی‌تحرکی شدیدی داشته باشه، درد مزمنی داشته باشه، بیماری داشته باشیم، ریکاوری نکرده باشیم، کمبود ریکاوری داشته باشیم، اینا باعث چی میشه؟ اینکه من اون سیستم پیش پیشانیم ضعیف‌تر میشه، اون سیستم آمیگدال من، اون قسمت ترسم، واکنش‌های ترس من افزایش پیدا میکنه و این باعث میشه که من نتونم خوب عملکرد داشته باشم. بعد یه آزمایشی که 400 درس سوال حل کردی، طبیعیه که تو بخوای دوباره یه آزمایشی دیگه بدی، نمیتونی، چون مغزت از شناختی، از محاسباتی ضعیف‌تر شده. به خاطر همینه که بچه‌ها معمولاً تو آخر آزمون، مثلا اگه شیمیست دفترچه آخر، زیاد خسته میشن و اشتباهاتشون، بی‌دقتیاشون بیشتر میشه. بحث بعدی هم بحث شیمی و ناقل‌های عصبی مغزه. چیزهای مختلفی رو اون سیستم تاثیر میذاره، سروتونین و دوپامین و چه میدونم نورادرنالین و گابا و کورتیزول که احتمالاً شنیدیم، اینا میاد تاثیر میذاره. مثال سادهش مثلا نورادرنالین وقتی زیاد میشه، اضطراب زیاد میشه، تهدید اسکن ها بیشتر انجام میشه، اسکن تهدیدها بیشتر انجام میشه. گابا پایین باشه، آروم شدن کمتر اتفاق میفته. دوپامین کمتر باشه، مثلا اراده ضعیف‌تره، وقتی یه تمرکز دشوار میشه. پس مهمه که هورمون های مغزم بدونم، حالا نه که دقیقاً بدونم ولی حواسم باشه که چه جوریه شیمی مغز من، چه ناقل های عصبی توی مغز بالا پایینه و اینا رو مثلا یکم در موردش بدونم. ساده ترین چیز مثلا هورموناست، مثلا عادت ماهیانه تاثیر میذاره، محرکای مثل کافئین و چیزای آرام بخش تو همون شیمی مغز اثر میذاره، من چیا بخورم چیا نخورم، یا موادی که زیاد روی این محرکای چیز اثر میذاره، اون داروهای روانپزشکیه که مستقیما میاد روی ناقل‌های عصبی تاثیرشون رو میذاره. بعضی از آدم بچه‌ها پیشفرض مغزشون به خاطر این نسبت ناقل‌های عصبی برانگیختگیشون بالاست. خب تو اون نموداری که گفتیم، یعنی سیستم عصبی خیلی راحت‌تر وارد حالت جنگ و گریز و ترس و استرس و اینا میشه و کاملا قابل تغییر. البته یعنی اینجوری نیستش که چیزا، حتی اگه ژنتیکی، یعنی پدر مادر شما هم آدمای استرسی هستن، این باز با یادگیری و آموزش قابل تغییره، قابل بهبودیه. ولی بعضی پیش‌فرضشون اینجوریه. خب پس اگه من بیام این طیفه رو در نظر بگیرم، خب از معنا میرم به سمت حافظه و تجربه و بعد میریم سیستم توجهی و بعد میریم سیگنال های بدن و فیزیولوژی مغز و شیمی مغز. انگار بچه هر چقدر من میرم سمت چپ، به سمت شیمی مغز میرم، این چیزا مادی تر و فیزیکی تر میشه، به سمت معنا که میرم خیلی ذهنی تر و انتزاعی تر میشه.
خب حالا من وقتی میخوام سعی بکنم این استرسمو درمان بکنم، باید سعی کنم کل این طیف رو تحت تاثیر قرار بدم، نه فقط یکیشو. خب اگه 5 تا دیگر رو درست نکنی نمیشه، مخصوصا تو استرس هایی که خیلی شدیده و تو کل این 6 تا هیته من به مشکل خوردم. درمانش سخت‌تره به خاطر همین که من باید یک سپر کامل بسازم. رو معنا باید کار کنم، حافظه باید کار کنم، حافظه ها تجربه هایی که داشتم، رو توجه هم که تو موقعیت استرسی به چی توجه کنم، به بدنم باید حواسم باشه، خیلی چیزا باید حواسم باشه. یکم سخت‌تر میشه وقتی استرسمون خیلی زیاده و من باید یک سپر کامل بسازم. اگه مثلا قبلا رفتیم پیش روانپزشک و فقط براتون دارو داده، این فقط 1/6 اون سپره رو ساختین، 5/6 خالیه. یا اگه فقط پیش تراپی رفتی، باز اینجا 5/6 خالی. خب معلومه که اون قدری که واقعا جواب نمیگیری. روانشناس هم مجبور چیکار بکنه؟ مجبور دوز دارو رو ببره بالا، چون انتظار داره مثلا تو انتظار داری فقط با اون دارو همه چی خوب بشه و خب این میشه عوارض زیاد دیگه، مثل خواب آلودگی. مثلا دیدین برانگیختگی گرمای مغز رو من کم میکنم، عوارضش چی میشه؟ من خواب آلود میشم. تو این نموداری که اینجا داشتیم من استرسم زیاده، برای اینکه کاهش بکنم دکتر یه دارویی میده برانگیختگی کم میشه، میافتم تو خواب آلودگی. به خاطر همینه. پس من باید چی کار بکنم؟ بیام همزمان رو همه اینا کار بکنم. این باعث میشه که چی بشه؟ من همزمان باید از تمرینات روانشناسی، از تکنیک‌های توجهی استفاده بکنم، همزمان اگه لازم هست استرسم شدیده با یه دوز تنظیم شده از دارو که باعث خواب آلودگی من نشه، که با مشورت پزشک باید باشه، میتونم کمک بگیرم و یه درمان کامل اتفاق میفته. حالا ممکن استرسم خیلی زیاد نباشه، لازم نباشه رو شیمی مغزم کار بکنم، لازم نیست حتما دارو روانپزشکی بخورم، با مثلا یه گلگاف زبون و اینا کارم راه میفته مثلا. خب یا اینکه مثلا محرک و کافئین نخورم، اون شیمی مغزم میتونم هندل بکنم. حالا بریم سراغ درمانا. این دارو درمانی که گفتیم کار ما نیست، کار پزشکه. اگه استرستون خیلی زیاده، با در نظر گرفتن این پیش‌فرض بریم پیش دکتر، بگین آقا من میخوام یه کوچولو استرسم کم کنه، من عوارض زیادی رو نمیخوام. البته اینو ما با بچه‌ها کار میکنیم، با روانپزشکشون در ارتباط هستیم که مثلا اون دوز دارو رو سعی میکنیم تنظیم بکنیم. برای معنا هر کدوم از این تمرینایی که تکنیکایی که میگم اینا چیه؟ ممکنه رو 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا از این طیفی که دارین تاثیر بذاره. خب ولی دیگه من دیگه نمیگم تو کدومه. حالا خودتون میتونین مثلا در نظر بگیرین اگه من تو معنا مشکل دارم کدومی که بیشتر به دردم میخوره. خیلی واضحه دیگه، کامل توضیحشو دادم. وقتی مشکل معنا داریم بیشتر اون ناخودآگاه بودن مشکله. وقتی خودآگاه تر میشه منطقی تر میشه. من وقتی بدونم وقتی شکست میخورم احساس لذت ناخودآگاهی دارم، اینو میام چیکار بکنم؟ جلوشو وقتی خودآگاه میشم میام یکم جلوشو میگیرم. خب منطقی تر میشه. برای همین بچا سعی کنین افکارتون رو بنویسین. نوشتن افکار خیلی مهمه و بعدش میتونه از روانشناس کمک بگیریم که بتونه ازش الگوهای اشتباهی که هست رو پیدا بکنه، اونایی که ناخودآگاه رو بیاره تو خودآگاه. ولی حتی بدون کمک روانشناس هم نوشتنش باز خیلی کمک میکنه، بدون تراپیست. خودتون میتونید در حد 30-40% مثلا الگوهای سطحی رو شناسایی کنین، افکارتون رو اصلاح کنین. فقط بچه باید زیاد بنویسین که با کاغذ راحت بشین. خب پیشنهادم اینه که هر روز مثلا حداقل یه نصف صفحه بنویسین و همینجوری هر چی که به ذهنتون میاد و به سرتون میاد رو بنویسین. انشا نمیخوایم بنویسیم که از اولش به تهش فکر کنیم من میخوام تهش به چه نتیجه‌ای برسم. میخوایم تخلیه ذهنی کنیم. هر چیزی که تو ذهنت هست رو بنویس بدون اینکه تهش بخوای نتیجه گیری بکنی. خب این بیشتر میره رو بحث معنا و حافظه کار میکنه. تکنیک بعدی موشکافی هیجانیه، تکنیک درمانیه. من به جای اینکه این هیجان استرس رو تو ذهنم بگم که من دارم نابود میشم، احساس خفگی بکنی، احساس غرق شدگی داشته باشی، روی تیکه کاغذ بنویسین احساسی که داری الان به خاطر چیه، به خاطر چه حالت مغزیه. تو 6 تایی که داریم میبینیم بینا یکی بگیم به خاطر چیه. بنویس الان مغزم وارد حالت استرس شده چون اینجوریه، مثلا شاید بیخوابی داشتم، قهوه خوردم، مثلا باورهای غلطی دارم که منو به این سمت میده، تو این لحظه به این توجه کردم. این باعث میشه چی بشه؟ من بفهمم این استرس یه حالت مغزیه، نه واقعیت مطلقی که الان من توش هستم. چون واقعیت مطلقی که توش هستم ذاتاً باعث استرس نمیشه. این چیزیه که به خاطر اون برنامه‌ریزی ذهن من بیشتر تحت تاثیرش قرار گرفتم و این تحت تاثیر چیزهای دیگه است این حالت مغزی و باعث میشه که تغییر بکنه و باعث تغییرش میشه شد. توجه رو از اون حالت غرق شدگی درونی ما میخوایم بیاریم به این که من بفهمم چه مرگمه.
مثلا اون پیشانی مغزم یه جوری فعالتر میکنم، از اون حالت غرق شدگی در درون مغزم میارم به اینکه از نظر بیرونی به خودم نگاه بکنم. این خود موشکافی کردنش و اینکه به استرسی که دارین با این دید نگاه بکنین خودش باعث میشه اون آمیگداله غیر فعالتر بشه. بحث بعدی تکنیک تنفس فیزیولوژیکه. قبل آزمون مخصوصا وقتی حالت پنیک اتک اتفاق میفته، این تکنیک میاد روی اون سیگنال های بدن من تاثیر میذاره و استرس رو کاهش میده. یه دم عمیق انجام میدین، بعدش یه دم کوتاه‌تر دوباره و یک بازدم آروم طولانی‌تر. نرم افزارهای خیلی زیادی هست واسه تکنیک‌های تنفسی، سایت‌های زیادی هست، مثلا برین هستش که مثلا تایمش هم میگه مثلا 3 بار 4 بار این تکنیک تنفسی رو انجام بدین، باعث میشه که اون سیستم استرسی کاهش پیدا بکنه، سیستم پاراسمپاتیک فعالتر میشه، احساس آرامش بیشتری دارین. همزمان سعی کنین اگه مثلا میتونین مثلا دراز بکشین یا تا جای ممکن مثلا عضلاتتون رو شل بکنین، بدنتون رو شل نگه دارین، مخصوصا دهنتون، شونه ها، زبون، این فشاری که رو دندونا دارین میارین، این گردنتون که خیلی سفت نگه داشتین، اینا رو یکم شل کنین. این باعث میشه باز بهتر بشه. جز اینا میتونین مثلا بند کفشی که بند کفش داره بپوشین و بندش یکم سفت‌تر بکنین. این دمپایی چون یکم احساس بی‌ثباتی میده، احساس بی‌وزنی میده، استرس بیشتری واسه شما ممکن ایجاد بکنه. لباستون تهویه خوبی داشته باشه، مارک و اینا نداشته باشه، نخارونه، تنگ نباشه، گرم نباشه، سرد نباشه. یه بویی که یکم براتون آرامش بخشه و باعث سردرد نمیشه یکم داشته باشین، چون مثلا یه سری پاک‌کن‌ها هستش بوی خوبی میده. مثلا من یه پاک‌کنی داشتم بوی خوبی نه، اون رو بو می‌کردم. یا ممکنه یه گلی، یه ادکلونی، یه چیزی که احساس خوبی بهتون بده و خیلی هم تند نباشه. بهداشت ناخن و مو و بدن و حواستون باشه. اگه عرق میکنین، کلافتون میکنه، مثلا مام بزنین. اگه بدنتون میخاره، لوسیون بزنین. مثلا موهاتون نباید زیاد چرب باشه، نباید زیاد خوش باشه، مثلا هی جلو صورتتون نریزه. چه میدونم ریش و سیبیل اگه دارین هندل کنین، آقایون البته، که رو مختون نباشه و کلا از نظر بدنی با بدن خودتون راحت باشین و کلافه نباشین. خلاصه بهتون بگم. موضوع بعدی تکنیک 5 حسیه. میاد توجه من رو از درون میاره به بیرون. 5 تا چیزی که میبینی و میگی، 4 تا چیزی که لمس میکنی و میگی یا بهش فکر میکنی، 3 تا صدایی که میشنوی و میگی، 2 تا بویی که بو میکنی و 3 مزه‌ای که مزه میکنی. 5 تا، 4 تا، 3 تا، 2 تا، یکی. 5 تا چیزی که میبینی، 4 تا چیزی که لمس میکنی، 3 تا چیزی که میشنوی، 2 تا چیزی که بو میکنی و یه مزه‌ای که حس میکنی. این توجه رو از نشخوار فکری میاره به ورودی حسی واقعی. به جای احساس میری رو حواس، به جای فیلینگ میری رو سنسیشن، به جای عواطف و احساس و هیجان درونی میری رو اون سیستم حواس 5گانه. این باعث میشه که یکم استرست کم باشه. تکنیک سوال بعدی یا قدم بعدی، وقتی خیلی به قدم‌های بعدتر خیلی فکر بکنی، به خیلی آینده فکر بکنی، اون سیستم توجهی مغز به جای اینکه رو اون لحظه باشه میره رو تجارب گذشته، میره به سمت معنا، میره به آینده‌ای که مبهمه و این باعث میشه اون مغزت وارد یه حالت تهدید بشه. سعی کنین تو همون لحظه حال فقط به اون سوال بعدی فکر بکنین. نه رتبه، نه درصده، نه آینده. این برگشت توجه باعث میشه چی بشه؟ اون آینده خیالی از بین میره تو ذهنتون، شما میری رو همون تکلیف و فعالیت فعلی. مثلا یه سری تکنیکایی وجود داره برای ذهن آگاهی که مثلا من یه سری محاسبات ذهنی انجام بدم. مثلا از عدد 5000 سعی میکنم هی مثلا 7 منها کنم، یا 7 تا 3 تا 7 تا 3 تا، یا مثلا 7 تا 4 تا 7 تا 4 تا منها بکنم. این باعث چی میشه؟ من به جای اینکه فکرم اون میز کار مغز من درگیر افکار نشخوار فکری بشه، مجبورش میکنم یه کار محاسباتی سختی رو انجام بده یا یک کار بازیابی حافظه سختی انجام بده و این کار بازیابی یا این تکنیک ذهن آگاهی میز منو خالی تر میکنه از اون افکار. بعد اینکه مثلا اون قسمت سیستم توجهی مغز من فعال شد، پیشانی من فعال شد به خاطر اون تمرین ذهنیه، مثلا محاسبات عدد و اینا، سری مستقیم برم رو سوال، بهتر میتونم تمرکز بکنم تا اینکه این کارو نکنم. بحث بعدی که خیلی مهمه شبیه سازی آزمونه. تا جای ممکن شرایط رو شبیه به آزمون بکنی که با تایمر، چنان با مجموعه سوالات، با مثلا اون فشار زمانی ایجاد بکنین، یا مثلا
استرس توی موقعیت استرس زا قرار بگیرین، توی موقعیت ناراحتی سوال اون آزمون آزمایشی که دارین انجام میدین رو حل بکنین. بعد بیاین از اون تکنیکایی که تا الان گفتم استفاده کنین، با اون استرس مبارزه بکنین. مغز اینجوری یاد میگیره، راحت تر میشه با این استرس ها، میتونه کمک بکنه بهتون که استرستون کمتر بشه. آروم آروم مغزتون قوی تر میشه توی این مبارزه با استرس، کنترل رو بیشتر میگیره دست خودش و میتونین با استرس بزرگتر هم که واقعی تره هندل بکنین. اگه مثلا نمیتونی سخت ترش بکنی، مثلا میتونی یه آهنگ با یه صدای استرس زا واسه خودتون پلی بکنین و سعی کنین تمرکزتون رو حفظ بکنین روی اون سوال حل کردنه. اون آهنگ، اون صدای، اون موقعیت استرس زیادی به شما میده، شبیه سازی میکنه آزمون رو و شما میای تو اون موقعیت سخت‌تره سعی میکنین مبارزه بکنین باش. بحث بعدی انرژی مغزه. حواستون به اینایی که میگم باشه که اتفاق نیفته. قند خونتون پایین نباشه، خستگی شناختی نداشته باشین. مثلا آب نبات تو کیکی، بیسکویتی، چیزی واسه خودتون با خودتون داشته باشین. سعی کنین بچه مغزتون رو به حل کردن سوالات، به حل کردن طولانی مدت سوالات با استراحت کم عادت بدین تو تایم درس خوندنتون. مثلا در هفته یه تایم، 2 تا تایم 4 ساعتی پشت سر هم بشین، مثلا سوالاتی که بلدی رو حل کن، مرور کن مثلا. خب قرار نیست من تو اون 4 ساعته سوال یاد بگیرم و درس یاد بگیرم، نه، چیزایی که یاد گرفتم رو دارم مرور میکنم. میتونید یه آزمون کوچولو واسه خودتون طراحی بکنید، تستای زماندار بزنید و بتونین یه جورایی اون خستگی شناختی رو، ظرفیتش رو ببرین بالا، مغزتون آماده تر بشه برای آزمون دادن طولانی مدت. مصرف کافئین نداشته باشین اگه استرس دارین، شکلات و قهوه ممنوعه. بی‌تحرکی شدید نداشته باشین. نمیخوایم ورزش بکنیم، پرورش اندام داشته باشیم، یوگا کار بکنیم، پدل و اینجور کارا نه. ورزش روزانه سبک، کششی، هوازی سبک در حد مثلا 10 دقیقه 5 دقیقه در جا زدن. نمیخوایم ورزش بکنیم، میخوایم جلوی بی‌تحرکی شدید رو بگیریم، خودتون رو خسته نکنید. درد مزمن و بیماری اگه دارین، اگه سرما خوردین، اگه مثلا پاتون شکسته، مثلا درد دارین، هر دردی و بیماری دارین، یکم کمتر به خودتون فشار بیارین، یکم استراحت بدین به خودتون. کم خوابی و کمبود ریکاوری هم نداشته باشین. بچه 90% شما که مشکل کم خوابی دارین، اگه بهداشت خواب رو رعایت بکنین، خب این باعث چی میشه؟ اون خوابتون هندل میشه، مشکل خوابتون یا به شدت کم میشه. اگه باز مشکل دارین، سعی کنین چیکار کنین؟ اون بحث روانپزشک میتونین برین، یا مثلا کلینیک خواب. کلینیک خواب اینه که یه سری حسگر و اینا به شما وصل میکنن، شما میری یه شب تا صبح میخوابی و این شب تا صبح خوابیدنه مغزتو بررسی میکنن ببینن آقا مشکل کجاست. اگه بیخوابی خیلی شدید دارین، ولی معمولا همتون اگه بهداشت خواب رو رعایت کنین هندله. خواب مناسب چیزی که همیشه گفته میشه 8 الی 6 ساعت، ولی برای نوجوان‌ها یه 2 ساعت بیشتر هم میتونین بخوابین. 10 الی 8 ساعت مجاز به خوابیدن هستین. هر کسی هم گفت کمتر بخوابی بیشتر موفق میشی، بیشتر باید درس بخونی، بهش اهمیت ندید. حالا نمیخوام بهش فوش بدم. بچه اگه سطح استرستون خب کم باشه یا سطحی باشه، با همینایی که گفتم میتونید استرستون رو هندل کنین، کاهش پیدا میکنه. خب اما اگه استرستون شدیده، موضوع چیه؟ موضوع اینه که من این که بیام این برنامه‌ریزی‌ها رو انجام بدم، این کارو تصمیم گیری بکنم که کدوما واسه کدوم استفاده بکنم، الان مشکلم چیه و چه جوری، اینا خودش فشار رو کدوم قسمت مغزه؟ رو قسمت پیش پیشانی که سوالا رو حل می‌کرد، که این پیش پیشانی هم الان به خاطر استرس ضعیفه و اورلود شده. پس ممکنه من نتونم خودم هندلش کنم، سرخورده بشم بگم آقا استرس درمان نمیشه و این همینه که هست، و از طرف دیگه همون مقدار کم فعالیت پیش پیشانی هم که لازم بود اختصاص بدم به درس خوندنم، همون هم صرف مبارزه با استرس شده، همون هم جواب نمیده و بدتر میشه درس خوندنم. خب کسی که استرسش زیاده، سطح بالاییه، با همین چیزایی که گفتم میبینین حل نمیشه، بچه وقت و انرژی مغزتون ارزشمنده، هدر ندینش و از کسی که کارش اینه کمک بگیرید. سالها درس خونده، واسه این کار تجربه داره، کارش اینه. من خودم رو بیشتر توجه تمرکز من تجربه بیشتری دارم، ولی کسایی هستن، درمانگرهایی هستن که تجربه دارن، سالهاست دارن این کار رو انجام میدن و کلا زندگیتون رو سعی کنین با آرامش بیشتری سپری بکنین و اینجوری با آرامش بیشتر نتیجه بهتری میگیرین. همون نموداره که بود گفتم، اگه استرس خیلی زیاد باشه عملکرد کم میشه. سعی کنین برسونین به اون حد تعادل. روانشناس خوب بچه‌ها حالا یه سری ویژگی ها داره، اینکه دقیق شما رو ارزیابی میکنه، مشکل رو میفهمه،
بهتون توضیح میده مشکل چیه، کمکتون میکنه اون مشکل حل بکنی. صورت مسئله رو پاک نمیکنه، نمیگه درس خوندن به دردت نمیخوره، فقط الکی بهت حس خوب موقت نمیده که معتادش بشی هی همش بری باهاش صحبت بکنی. در نهایت اون فرد، اون روانشناس باید بهت کمک بکنه که با فشار و اذیت کمتری به نهایت چیزی که واقع گرایانه تو ممکنه بهش برسی کمک بکنه به اون برسی. چیزی که شاید مثلا اگه دستانا بودی نمیتونستی بهش برسی، به اون رتبه، اون مسئله، ولی واقع گرایانه تو به اون مسئله رسیدی. شاید آره به پزشکی فلانجا نرسی، مثلا با 2 تا جا پایین‌تر برسی، ولی داره کمکت میکنه با توجه به شرایط فعلی به واقع گرایانه ترین و درست ترین چیزی که میخوای برسی. بعضی وقت ما زیاد داریم یه چیز دیگه ماهی رو زیاد تو دستت نگه داشتی، از دست در میره، شلم بکنی باز از دستت در میره و این مسئله باعث مشکلات میشه. موفقیت، میخوام یه مایندست متفاوتی رو بهتون از موفقیت بدم. بچه موفقیت رسیدن به چیزها نیست. موفقیت تبدیل شدن به یک آدمیه که احتمال رسیدن به چیزهاش بیشتره. یعنی اگه تو کنکور وحی بشه بهت سر جلسه کنکور و تو پزشکی دانشگاه تهران قبول بشی، موفق نشدی. چرا؟ چون تو قبل رسیدن به اون چیزه تبدیل به یک آدمی نشدی که میتونه راحت به چیزها برسه. چون مثلا استرس داری، استرس تو نمیذاره تو به چیزهای بعد این تو پزشکی هم برسی. مثلا تو دوباره قراره آزمون خود پزشکی رو بدی، میری تو محیط کار، میری تو فلانجا، اونجا هم باز تو به مشکل استرس میخوری، اونجا هم باز به مشکل. پس موفقیت برای تو به معنای ایجاد توانایی مبارزه با استرسه. اگه تو بتونی مبارزه با استرس رو در درون خودت تقویت بکنی و کنترلش بکنی، تو آدم موفقی هستی. دیگه مهم نیست تو توی کنکور به چه نتیجه میرسی، چون اون مانعی که نمیذاش تو به چیزها برسی، که حالا یکی از چیزها کنکوره، یکی از چیزها ممکنه مثلا مصاحبه شغلیت باشه، یکی از چیزها ممکنه که تو بتونی خوب صحبت بکنی و بتونی کار بکنی، بتونی مثلا انتخاب همسر خوبی داشته باشی، هزار تا چیز دیگه تو زندگی. فقط یه دونه کنکور که نیست، فقط تو با کنکور که قرار نیست موفق بشی در زندگی. ولی این کنکوره رو تبدیل به یک بهونه‌ای بکنین برای خودتون که بیاین با اون چیزایی که نمیذارن موفق بشین مبارزه بکنین. با اهمال کاریت مبارزه بکن، با استرست سعی کن مبارزه بکنی، سعی کن اینا رو حلش بکنی. اصلا تو کنکور نفر آخرم شدی، من میام امضا میکنم اینجا مینویسم که تو آدم موفقی خواهی شد. چرا؟ چون تو رشد کردی. رشد یک فرایند آروم آرومه. یه گیاه دونه‌شو که میکارن آروم آروم میاد بالا، تهش یه میوه میده. حالا به یه میوه، به یه دونه‌ای که رشد نکرده من بیام با توف میوه بچسبونم، آیا موفق شده؟ اون الان میوه واسه اونه؟ نه. شاید شانسی هم مثلا یهو بزنه یه میوه بیاد بچسبه به این، هر کی هم از دور نگاه بکنه ببینه چقدر باحال، مثلا گیاه مثلا 1 سانته مثلا میوه داده اندازه خربوزه. آیا واقعا رشد کرده؟ نه. پس رشد رو محوریت زندگیتون قرار بدین که هر روز سعی کنین در مسائلی که به مشکل میخورین تبدیل به یک آدمی بشین که میتونه با مشکلات کنار بیاد. حالا مشکل هر شخصی یه چیزه، یکی زیادی خودش رو مقایسه میکنه، یکی استرس داره، یکی بی‌دقتی داره، یکی حواسش پرت میشه، یکی خوابش زیاده، یکی فلان. اگه شما بتونین با اینا مبارزه بکنین، بی اهمیت به این که نتیجه این آزمونه، نتیجه این درس خوندنا، نهایی کنکور چی بشه، شما در مسیر موفق شدن. چیزی که مانع رو برداشتی، چیزی که نمیذاره موفق بشی رو برداشتی، خب دیگه مشخصا موفق میشی دیگه. مثلا شما بتونی آقا مثلا استرس تو 80% کاهش بدی، 20% اصلا کاهش بدی، 80% هم نه، تو برد تو کردی دیگه تو زندگی. تو در 1 سال زندگیت یک قدم خیلی مهمی رو در زندگیت گذاشتی. حالا تو میتونی هر کاری رو انجام بدی. اهمال کاری تو آقا فهمیدی آقا اهمال کاری به خاطر فلان چیزه و اینو داری حلش میکنی. دیگه بهتر از این چی هست؟ مثلا 100 تا دانشگاه تهران و رشته فوق العاده به من بدن، بذارن یه گوشه‌ای، بعد بگن آقا تو تمام مشکلات شخصیتی و روانیت حل میشه، تو دیگه استرس نمیگیری، اهمال کاری نداری، بی‌دقتی نمیکنی، فلان نمیکنی. میگم حاجی این سوپرمن، تبدیل به یک انسان سوپرمن میشم دیگه. این بهتر از اینه که تو الان این فلان چیزو به من بدی، چون من میتونم به اون برسم، میتونم به چیزای شبیه به همون برسم. اصلا همون دیگه واسه مهم نیست. با این ذهنیت برین جلو. خسته نباشید.